درود بر شما، محمد شفیع هستم از مجموعه PLC بان. در خدمت شما هستی با توضیحاتی در مورد این که چطور در شهرهای کوچیک ما میتونیم پروژه در زمینه برق و اتوماسیون صنعتی بگیریم. خب خیلی از دوستان تماس میگیرن که ما توی شهرستان هستیم یا توی شهرهای کوچیک هستیم که اینجا خیلی اتوماسیون پیشرفت نکرده و تعداد محدودی کارخونه یا واحد صنعتی ممکنه وجود داشته باشه که برای در واقع این کارخونه ها هم در واقع از تهران یا شهرهای بزرگ میان برای انجام پروژه. خب ببینید، شما دو سه تا کار میکنید. اول این در واقع مشکلی که اینجا میتونه وجود داشته باشه و دلیل این هستش که به هر حال شما نمیتونید پروژه بگیرید اونجا، مقصر خود شما هستید. حالا توضیح میدم که چرا. ببینید، یه دسته دوستان هستن که خب ممکنه یک واحد صنعتی یا کارخونه یا کارگاهی رو توی شهرستان دارن به عنوان مدیر عامل یا صاحب اون کارخونه یا واحد صنعتی هستن که اونا ذهنیتشون این هستش که خب توی شهرستان هیچ کسی نمیتونه این کاری که من مد نظرم هست رو انجام بده. برای همین ذهنیتشون کلا روی این هستش که حتما یا فردی از تهران بیاد یا از شهرهای بزرگ بیاد و اون کار رو انجام بده و رقم‌های بالایی رو برای همین در واقع پرداخت کنه. خیلی از دوستان تماس میگیرن و با ما صحبت میکنن که مثلا یه کار معمولی و متوسط رو مثلا طرف به صورت پروازی از تهران اومده و با فلان رقم مثلا این کار رو انجام داده. خب ببینید، دلیل اصلی که اون کارفرما اون کار رو میده به اون فردی که حالا از تهران یا شهرهای بزرگ میاد و انجام میده این هستش که در شما چیزی رو ندیده به عنوان کسی که میتونه اون پروژه رو انجام بدین، یا اینکه شما خودتون رو نرفتین اونجا عرضه نکردین به این معنی که دانش فنی خودتون و تخصص خودتون رو به اون فرد مقابل ارائه نکردید. چون خودتون رو ارائه نکردید و اون افراد تخصص و رزومه شما رو هیچ اطلاع و آگاهی ازش ندارن، خب به طب سرچ میزنن ممکن تو اینترنت یا یه فردی که حالا به هر حال به عنوان مشاور فنی اون کارخونه هست میگه ما فلان مشکل رو داریم، اونم مثلا توی تهران یا شهر بزرگ چون آشنا داره تماس میگیره و اون افراد میرن و اون پروژه ها رو انجام میدن. اگر شما بیان خودتون رو در واقع تخصص خودتون رو به این افراد ارائه بدین، این مرحله اول هست. و مرحله دوم چی هستش؟ اینی که شما باید خودتون رو ثابت بکنید به طرف مقابل و این که نشون بدین که از پس اون کار برمیاد. حتی اگر شده برای یه پروژه اول شما حتی هزینه دریافت نکنید، نه به اصطلاح هزینه دریافت نکنید، یا اینکه به اصطلاح اگر شده حتی از خودتون از جیبتون هزینه بکنید، حتی سخت افزارش هم از کارفرما نگیرید، بگید من این سخت افزار رو میگیرم میام اینجا براتون پروژه انجام میدم، اگر جواب داد پول منو بدید. خب وقتی که به این صورت شما عمل میکنید اون طرف خوشش میاد، برای اینکه خب در واقع شاید چیزی ضرر نکنه. حالا یه موقع هست یه جایی که به هر حال شما میخواین کار بکنید حساسه، شما اینطوری هم اگر بگین طرف مقابل حاضر نباشه که اون دستگاهشو دست شما بده که شما بخواید اون پروژه رو انجام بدید. اگر دستگاه حساس نباشه و خب یه کار روتین معمولی رو داره انجام میده، وقتی شما این پیشنهاد رو بکنید دستمزد نمیگیرم یا نصف قیمت میگیرم یا هزینه سخت افزار رو بعد از اینکه تموم شد به من بدین، اینو باعث میشه که یه مقدار گارد طرف بیاد پایین و حاضر باشه که اون کار و پروژه رو به شما بده، هرچند کار کوچیک باشه. اصلا مهم نیست که کار در چه سطحی هستش، بهتره که از کارهای کوچیک شروع بکنید. کارهای کوچیک به هر حال ریسک کمتری داره و احتمال اینکه شما بتونید اون کار رو انجام بدین خب بیشتره. از اون طرف به هر حال اگر حتی شما مجبور بشین که سخت افزار هم خودتون تهیه بکنید، وقتی کار کوچیک باشه سخت افزار آنچنانی نیاز نداره، شما ممکنه با یه سی پی و پاور و ماژول و نهایت یه اچ ام آی بتونید به صورت پروژه رو جمع بکنید که میتونید سخت افزار رو خودتون حتی هزینه بکنید و دریافت بکنید. قبل از همه اینها برای اینکه بتونید شما اون پروژه رو بگیرید، باید کلیت اون پروژه رو به صورت کامل برای خودتون به صورت سخت افزاری شبیه سازی کرده باشید. یعنی که مثلا اگر یه دستگاه بسته‌بندی پرس نمیدونم حالا هر چی که ممکنه باشه، شما سی پی یو و ماژول های مختلف و اگر مثلا نیاز هست درایو یا حتی تجهیزاتی که در واقع میتونه شبیه سازی بشه، حالا حتما لازم نیست دقیقا همون باشه، مثلا ممکنه یه سنسور فشاری داره روی سیستم که این سنسور فشار خب گرونه، شما لازم نیست که حتما اون سنسور فشار رو بخرید، یه کنترلر یه دیوایسی که در واقع خروجی آنالوگ داشته باشه و بتونه مثلا 4 تا 20 میلی آمپر رو یا 0 تا 10 ولت رو شبیه سازی بکنه،
شما از اون میتونید به عنوان ورودی اون PLC استفاده بکنید، اسکیل بندیش بکنید و توی بازه‌های مختلف به اونو نشون بدید. یا برای ورود و خروجی لازم نیست حتما سنسور تهیه بشه، با کلیدهای معمولی خروجی ها با چراغ سیگنال و حالا نهایت یه درایو ساده، یا مثلا توی ورودی اگر قرار پالس خونده بشه یه انکودر مثلا 1,000,000 تومانی هم میتونه به شما توی این زمینه کمک بکنه. وقتی سخت افزار رو شما تهیه بکنید میتونید در واقع با اون سخت افزار شرایط اون پروژه رو شبیه سازی بکنید. کل تجهیزاتی که توی اون پروژه استفاده میشه شما با تهیه بکنید. عرض کردم قسمت اول PLC و تجهیزات اتوماسیونه، برای قسمت ابزار دقیق نیاز نیست که هزینه بکنید همه اون تجهیزات رو داشته باشین، صرفا اگر حالتی باشه که بشه اونا رو شبیه سازی کرد از همون میتونید استفاده بکنید و این باعث میشه که قیمت تموم شده شبیه سازی سخت افزار شما در واقع پایین در بیاد و بتونید در واقع این کار رو شما انجام بدید. وقتی این کار رو انجام بدین مسلط میشین به اون کاری که میخواین در واقع توی اون شرکت پیاده سازی بکنید. تا حدود زیادی این به شما کمک میکنه وقتی که میرین توی یک کارخونه یا واحد صنعتی و دقیقا اون کار رو میخواین انجام بدین، قبل شما ذهنیت سخت افزاری و نرم افزاری رو دارین. مثل کسی که امتحان داره فقط کتاب رو میخونه یا جزوه رو میخونه، وقتی شما اون کار رو انجام بدین مثل کسی خواهد بود، مثل دانشجویی خواهد بود که نمونه سوالهای ترمای قبل رو اومده حل کرده. وقتی که شما با اون نمونه سوالها کار کرده باشین باعث میشه که تا حدود زیادی دستتون بیاد که قراره چه کار انجام بدی و با چه چیزی مواجه بشی. این خیلی میتونه به شما کمک بکنه. حالا هر دستگاهی هست، مثلا اگر قراره یک کمیت دمایی مثلا اونجا کنترل بشه، خب شما میتونید یه سنسور دما بخرید. سنسورهای دمای ارزون قیمتی توی بازار هستن، لازم نیست حتما به کیفیت اون سنسوری باشه که در نهایت شما میتونید توی اون پروژه استفاده کنید. صرفا نوع خروجی که در واقع اون سنسور داره و میتونید توی اون سیستم استفاده بکنید با اون چیزی که در نهایت میخواید بذارید یکی باشه کافیه. این باعث میشه که شما به مرور زمان دستتون بیاد که مثلا یه دستگاهی که داره حالا کار میکنه توی سیستم در واقع از چه تجهیزاتی استفاده کرده و میتونید این سخت افزار رو تهیه بکنید و وقتی که مطمئن شدین که از پس پروژه برمیاین میتونید خودتون رو به عنوان کسی که در واقع میتونه اون کار رو انجام بده میتونید ارائه بکنید و اون شرکت ها دانش فنی و تخصصتون رو ارائه بکنید. ترجیحاً سعی کنید از دستگاه ها و سیستم های رده پایین تر استفاده بکنید. این باعث میشه که از شما رزومه خاصی نخوان. یعنی شما به جای اینکه بخواید برید دوره PLC کتاب PLC بخرید و برید مثلا دورهای در واقع متفاوت رو بگذرونه و در نهایت بخواید نیروی یه شرکتی بشین که حالا در زمینه اتوماسیون کار میکنه که آیا شما رو استخدام بکنن یا نه، حالا که استخدام کردن آیا اون میدان لازمی که یا اون بهایی که شما مد نظرتون هست آیا داده میشه توی اون شرکت یا نه، شما رو فقط میخوان در سطح کارهای به صورت سطح پایین میخوان شما رو نگه دارن که فردا تقاضای حقوق بالاتر نکنین یا اینکه فردا کارو به صورت کامل یاد نگیرین که بخواید برای خودتون انجام بدین. وقتی شما بتونین از پس یک پروژه بر بیاین توی شهرستان اصلا نیازی نیست که شما بخواید در شرکتی کار بکنین یا برای کسی کار بکنین یا دورهای خیلی گرون قیمتی که حالا به هر حال ارائه داره میشه در زمینه اتوماسیون رو پشت سر بذارید. اون دستگاه رو که اگر انجام دادین اتوماسیونش رو میتونه اینو تعمیمش بدین روی کارخونه ها و واحدهای صنعتی دیگه ای که ممکنه مثل اون سیستم در واقع توی شهرستان و منطقه شما باشن. حتی اگر شده شهرهای کوچیک اطراف دیگه، اطراف شما که توی استانهای دیگه که ممکنه این سیستم در واقع درشون استفاده شده باشه، به مرور شما میبینید که تعداد زیادی از این افراد مشتری شما هستن و شما دارین براشون کار انجام میدید. یه دستگاه رو که اینجوری اتوماسیون کردین بعد میتونید بیان یه سیستم دیگه رو تحلیل بکنین. تجهیزات رو اگر لازم هست از همون پروژه اول دقت داشته باشین که نفروشین، اونا رو باید نگه دارین برای شبیه سازی پروژه های بعدی. ممکن تو پروژه بعدی باز با همون برند استفاده بخواید بکنید ولی با یه ماژول دیگه اون سخت افزار میره اون ماژول هم تهیه میکنید. به مرور زمان شما از نظر سخت افزاری به یه حدی میرسید که عملا با یه برند خاص هر پروژه رو که بخواید با تجهیزاتی که دم دستتون هستش میتونید انجام بدین. این باعث میشه که به مرور زمان شما بتونید تخصصتون رو ببرین بالا و دانش فنی و تخصص شما باعث میشه که اون فردی که حالا توی یه شهر کوچیک هستش یا توی شهرستان هستش
وقتی نمونه کار شما رو ببینه، وقتی کار شما رو ببینه که دستگاه اتوماسیون شده و داره کار میکنه، مطمئنا به شما اعتماد میکنه. بعد اونجا هستش که شما میتونید مزیت‌های مختلفی که دارین نسبت به اون کسی که تهران میاد میتونید استفاده بکنید. مثلا آقا من اینجا دم دست شما هستم، هر لحظه تماس بگیریم، من نیم ساعت بعدش توی کارخونه هستم، من همیشه در دسترسم، اگر پروژه‌ای باشه، اگر خدماتی باشه، پشتیبانی فنی نیاز داشتین، از هر نظر من اینجا هستم، قیمتم پایین‌تر مناسب‌تره. و این پوانهای مثبت باعث میشه که در واقع به مرور زمان شما جا بیافتین توی اون شهرستان و کافی که همون هیته فعالیت خودتون رو در همون شهرهای اطراف داشته باشین، میبینید که خودش تعداد زیادی پروژه خواهد بود. و فقط هم اتوماسیون نیست، شما میتونید توی مقوله‌های دیگه توی این کارخونه ها وارد بشین، تابلو برق، نمیدونم تابلو خازن، دیزل جنراتور، نمیدونم بحث سینه کشی، کاب کشی و همه تجهیزات دیگه اون کارخونه یا حتی تعمیر نگهداری رو هم یا تعمیرات اون واحدهای صنعتی هم میتونید به مرور بگیریم و به اصطلاح به یه حدی برسیم که دیگه در واقع نیازی به هیچ کسی که بخوایم براش کار بکنه یا جایی برین دوره ببینین که حالا یه اطلاعات فنی به شما بدن، یه مدرکی بدن که حالا با این مدرک آیا میشه جایی مشغول به کار شد یا نه. این به نظر من بهترین روشی هستش که برای دوستانی که توی شهرستان یا شهرهای کوچیک هستن میتونن از این روش استفاده بکنن، انشالله در کوتاه مدت نتیجه شو بتونن بگیرن و هر کمکی هم که از دست مجموعه PLC وان برمیاد با کمال افتخار در خدمت شما خواهیم بود، برای قیمت دادن، برای مشاوره فنی، برای اینکه از چه سخت افزاری استفاده بکنید، حتی اگر توی یه پروژه به مشکل خوردین رو کمک ما و روی کمک مجموعه PLC وان میتونید حساب بکنید، بنده با افتخار در خدمت شما خواهم بود. تا ویدیوهای بعدی و توضیحات بعدی در مورد بازار کار و موارد مرتبط با اتوماسیون صنعتی، همه شما دوستان عزیز رو به خدای بزرگ می‌سپارم. پیروز باشید.